در آموزش های قبلی نحوی وارد کردن فایل در محیط پریمیر و پیش نمایش از اون رو گفتیم. حالا میخواییم به معرفی قسمت های مختلف این کادر بپردازیم. یکی این که فایل هایی که تو این قسمت داریم اگر بخوایم نوع نمایش هر کدوم از این فایل ها رو تغییر بدیم میتونیم بر روی این دوتا گزینه‌ای که اینجا برامون قرار داده کلیک کنیم. با کلیک بر روی هر کدوم نوع نمایش تغییر میکنه و با حرکت این لغزنده اندازه کادر نمایش اون فایل تغییر میکنه. همطور که ملاحظه میکنیم این کادر من الان کوچیکه و من فایل رو به طور کامل نمیتونم ببینم. میتونم اشارهگر موس رو تو این قسمت قرار بدم و صفحه رو بکشم بالا تا بتونم کادر رو بهتر ببینم. با بهتر دیدن کادر موجب میشه پیش نمایش که در این قسمت ها قرار داره کوچیکتر بشه. پس دقت کنیم اندازه کادر رو به اندازه بزرگ و کوچیک کنیم که در مشاهده ما در این قسمت های دیگه در این فریم ها مشکلی ایجاد نکنه. همطور که میبینیم با تغییر دادن نوع نمایش فایل ها و با حرکت اشارهگر موس در ابتدا و انتهای اون صفحه میتونیم کلیه ویدئومون رو ببینیم و با حرکت لغزنده و همین صورت میتونیم بینشون جا به جا بشیم. همینطور که میبینیم من اینجا فایل ویدئویی دارم، فایل صوتی دارم، عکس هم دارم. همه اینها با هم قاطیه. در این قسمت من گزینه‌ای به نام نیو بین دارم. نیو بین همون نیو فولر خودمونه که اگر روی اون کلیک کنیم برامون یک پوشه تشکیل میده. این پوشه رو میتونیم تغییر نام بدیم، هر نامی که خودمون تمایل داریم. از این برای دسته‌بندی فایل ها استفاده میکنن معمولا. مثلا اسم اینو من به فارسی تایپ میکنم تصاویر. با کلیک بر روی اینتر اسمی که انتخاب کردم روی پوشه ثبت میشه. با این کار میتونم تمام تصاویری که اینجا دارم و داخل این پوشه قرار بدم تا برام جمع جور بشن تا بدونم همه تصاویرم داخل این هستش. همچنین میتونم با دابل کلیک کردن روی پوشه برام باز بشه و با کلیک راست کردن در قسمت خالی از صفحه، اگر قسمت خالی نبود و همه قسمت ها پر بود پنجره رو بزرگترش میکنیم. در یک قسمت خالی کلیک راست میکنیم. با انتخاب ایمپورت میتونیم چند تصویر دیگهی که میخواییم با اونها کار کنیم و انتخاب کنیم و روی اوپن بزنیم. میبینیم همه اون تصاویر انتخابی توی این کادر برامون قرار گرفتن. برای برگشت از این پوشه لازمه بر روی این دکمه کلیک کنیم. با کلیک کردن وارد محیط برنامه میشیم مجدد. میتونیم مجدد روی دکمه نیو بین کلیک کنیم. این بار عبارت ویدئو رو تایپ میکنم و ویدئوهامو داخل این پوشه میام قرار میدم. برای اینکه چند تا پوشه رو انتخاب کنم کلید کنترل رو میگیرم که همگی انتخاب بشن. من روی یکی از این فایل ها کلیک چپ موس رو نگه میدارم و به پایین صفحه میکشم و روی داخل پوشه ویدئو میرم. با رها کردن فایل ها دیدیم که همه فایل ها وارد پوشه ویدئو شدن. با دابل کلیک کردن روی اون و کلیک راست کردن در هر قسمت میتونم مجدد وارد پوشه ویدئو هم بشم و ویدئوهایی که حالا میخوام روشون کار کنم رو انتخاب کنم و وارد این قسمت کنم. برای فایل های صوتی هم دقیقا به همین صورت. عبارت صدا رو تایپ میکنم و کلیه فایل هایی که میخوام توی اون پوشه قرار بدم و انتخاب میکنم و میکشمشون داخل پوشه. میبینیم که با این کار فایل های من همگی دسته‌بندی شدن. پوشه تصاویر من، پوشه ویدئو و پوشه صدا. در صورتی که هر کدوم از این فایل هایی که اینجا موجودن رو نخواستم و خواستم حذف کنم، اگر در صورتی که بخوام با پوشه حذفشون کنم
روی هر کدوم یه بار کلیک میکنم و با کلیک برای کلیر اون پوشه برامون حذف میشه. یا اینکه روی پوشه کلیک راست میکنم با انتخاب کلیر پوشه و تمام محتویات داخلیش باسم حذف میشه. یا اینکه حتی میتونم روی اون پوشه کلیک چپ و موس رو نگه دارم و بکشم روی سطح. با این کار هم تمام محتویات پوشه همراه با خود پوشه واسمون حذف میشه. اگرم بخوام هر کدوم از فایل های داخلی رو به تنهایی حذف کنم، وارد پوشه میشم و روی هر فایل کلیک راست کرده و کلیر را انتخاب میکنم. یا اینکه روی فایل انتخابی کلیک چپ موس رو نگه میدارم و روی سطح میکشم. یا اینکه حتی کلیک میکنم و روی دکمه دیلت کلیک میکنم. در صورتی هم که بخوام چند تا تصویر رو حذف کنم، روی یکی کلیک میکنم، کلید کنترل از صفحه کلید رو پایین نگه میدارم و تعداد تصاویر دیگه‌ای که میخوام حذف کنم رو انتخاب میکنم. حالا چه کلیک راست کنم کلیر رو انتخاب کنم، چه روی دکمه کلیر بزنم، چه حتی فایل ها رو بکشم به سمت دکمه کلیر، به هر حال فایل ها واسمون حذف میشه. برای حذف تصاویر و برای حذف ویدیوها و صدا هم به همین صورت عمل میکنیم. در صورتی که بخوایم فایل هایی که اینجا قرار داریم رو اصلا دست نزنیم، هیچ تغییری روشون اعمال نشه، حتی نخوایم فایل ها رو بکشیم این طرف، جا به جایی توی این فایل هایی که اینجا هست صورت نگیره، میتونیم برای دکمه لاک کلیک کنیم. این موجب میشه تمام فایل هامون قفل بشن. و حالا با این کار اگر دقت کنیم، من فایل رو نمیتونم بکشم این طرف، فایل رو نمیتونم حذفش کنم. طبق چیزی که این هست، هنگامی که قفل میکنیم فایل برامون پخش میشه، ولی فایل حذف نمیشه، فایل کشیده نمیشه به این طرف، نمیتونیم از روش کپی تهیه کنیم برای قسمت دیگه. تغییراتی خلاصه روی اون فایلمون تغییراتی نمیتونیم اعمال کنیم و قابل حذف هم نیستن. پس دکمه لوک برای زمانی استفاده میشه که نخواهیم روی فایل تغییری اعمال کنیم ولی فایل برامون بخواد باز پخش بشه استفاده میکنیم.